وای خدا مرگم بده. ببین بچت با لوازمانشای نازنینم چی کار کرده، همه رو مالیده به در و دیوار. واسه چیزی که با پول حل میشه آرزوی مرگ میکنی. بچه هست دیگه، الان بچگی نکنه کی بکنه؟ چرا باید آرزوی مرگ کنی؟ تو اگه نباشی ما آواره میشیم. این خونه با وجود تو سر پاه. مهداد بعضی وقتا خستم میکنه، اصلا افکارم میریزه به هم. میدونم صبح تا شب کلنجار رفتن با بچه سخته، ولی همون جوری که دوست داشتی مادر بشی همون قدرم باید تحمل داشته باشی. مامان من تو رو خیلی دوست دارم. نقاشی چشاتو رو دیوار کشیدم که هر وقت بیدار میشم تو رو ببینم. مامان دورت بگرد. یه حال عجیبی با تو میپیچه تو تنم، تو واسه منی حرف بزن بام دست بکش رو سرم.